سلام. یک سری عادت‌های اشتباه در رانندگی وجود داره که باعث خراب شدن ماشینمون میشه و کلی خرج روی دستمون میذاره. امروز چند تاش رو مختصر و مفید خدمتتون عرض می‌کنیم. پس افتخار بدید تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. خیلی مخلصیم. میدونستید بعضی از ماشین‌ها چرا انقدر زود به زود دیسک و صفحه تموم میکنن؟ این ریشه در یک عادت اشتباه و غلط داره. بعضی از راننده‌ها پشت چراغ قرمز پدال کلاژ رو نگه می‌دارن و منتظر میشن که سبز بشه. این اشتباه است. این عادت باعث میشه که بولبرین کلاژ ماشینتون به زودی خراب بشه. پشت چراغ قرمز باید دنده رو خلاص کنید و نهایتاً پدال ترمز رو نگه دارید یا دستی رو بکشید. یکی از دلایل اصلی تمام شدن زود هنگام لنت‌های ترمز خودرو گرفتن همزمان پدال کلاژ و پدال ترمز هست. بعضی از راننده‌ها عادت دارن موقع ترمز گرفتن پدال کلاژ رو هم میگیرن. این کار باعث میشه که فشار زیادی به مکانیزم ترمز ماشینتون وارد بشه و لنت‌های ترمز ماشینتون زودتر تموم بشه. شما باید برای کاهش سرعت از دنده معکوس و نیروی موتور استفاده کنید و پدال کلاژ رو اون لحظه آخر بگیرید قبل از اینکه موتور ماشین خاموش بشه. این موضوع توی خودروهای دنده اتوماتیک هم صدق میکنه. توی ماشین‌های اتومات هم برای کاهش سرعت باید از دنده معکوس یا تیپترونیک استفاده کنید و یادتون باشه پدال ترمز برای تنظیم سرعت استفاده میشه، نه برای کاهش اون. بعضی عادت دارن اول صبح که ماشین رو روشن میکنن شروع به گاز دادن میکنن. این کار اشتباهه و باعث میشه که عمر مفید موتور ماشینتون شدیداً پایین بیاد. توی استارت های صبحگاهی وقتی خودرو رو روشن میکنید 30 ثانیه صبر کنید که فشار روغن بالا بیاد و از قطعات متحرک سرسیلندتون محافظت کنه و بعد به آرامی شروع به حرکت کنید. با این کار عمر مفید گیربکستون هم بالاتر میره و به این زودی‌ها خراب نمیشه. پمپ بنزین ماشین شما یک قطعه مهم داره به اسم الکتروموتور یا همون مغزی پمپ بنزین. این الکتروموتور توی باک قرار گرفته و در اصل توی بنزین قوطه‌ور هست. همین موضوع یعنی میزان بنزینی که بالای سطح این قرار داره باعث خنک‌کاری الکتروموتور میشه. بعضی از راننده‌ها عادت دارن 5 تا 5 تا و 10 تا 10 تا بنزین میزنن و معمولاً چراغ بنزین ماشینشون روشن هست. پایین بودن سطح بنزین داخل باک باعث داغ شدن الکتروموتور، ضعیف شدن اون و در نتیجه سوختن این قطعه میشه. پس برای اینکه الکتروموتور ماشینتون یا پمپ بنزین ماشینتون عمر مفید بالاتری داشته باشه و به این راحتی نسوزه، بهتره که میزان بنزین داخل باک ماشین شما بالای 1/3 باشه. بعضی از راننده‌ها عادت دارن ماشینشون رو توی دنده خلاص پارک میکنن. این اشتباهه چون که با اندک نیرویی ماشین شما میتونه حرکت کنه و به جایی بخوره. برای پارک کردن خودرو حتما وضعیت دنده رو در حالت دنده 1 قرار بدید و ترمز دستی رو بکشید. برای خودروهای دنده اتومات هم به همین صورت هست. قبل از اینکه ماشین دنده اتومات رو خاموش کنید وضعیت دنده رو در حالت پی قرار بده و بعد خودرو رو خاموش کن، چون که تو این حالته که گیربکس ماشینتون قفل میشه و خودروی شما تکون نمیخوره. خب رفقا، سعی کردیم ویدیوی امروزمون مختصر و مفید باشه. قسمت دوم عادت‌های غلط رانندگی رو توی ویدیوی بعدی تقدیم شما می‌کنیم. پس اون دکمه سابسکرایب رو بزنید که به موقع از اون ویدیو هم مطلع بشید. بهتون پیشنهاد می‌کنم این ویدیو رو ببینید. توی این ویدیو ما علائمی رو خدمتتون گفتیم که اگر توی ماشینتون دیدید باید سریعا نسبت به بررسی تصمیم تایم اقدام کنید قبل از اینکه پاره بشه و خرج موتوری روی دستتون بذاره. ان شاءالله هر جا هستید شاد و پیروز باشید. دمتون گرم.